سلام، خسرو هستم. امروز میخوایم با هم شیرینی ناپلئونی درست کنیم. شیرینی ناپلئونی برخلاف ظاهرش خیلی شیرینی آسونیه. درست کردنش حدود 1 ساعت بیشتر طول نمیکشه. روشن اومده که هم کمک کنه توی درست کردنش، هم نقش دیرماج رو بازی کنه. مواد اولیه برای درست کردن شیرینی ناپلئونی پاف پیستری یا خمیر هزار لاس، پودر پسته داریم برای تزیین روش، پودر قند یا آیسینگ شوگر اینم برای تزیین روشه، خامه 35% یا ویپینگ کریم، شکر داریم برای درست کردن خامه، گلاب و وانیل. What you'll need is 2 boxes of puff pastry, whipping cream, icing sugar, pistachios if you want, vanilla, rose water, and sugar. All the ingredients that are here are either for the whipping cream or for decorations on top, so you won't be needing these right now. All we need is the puff pastry. خب تو هر کدوم از این بسته 2 تا دونه خمیر هست. ما کلا 3 تا لازم داریم. In each of these boxes there are 2 sheets of puff pastry. We only need 3 sheets. خمیر هزارلا یا پاف پستری هایی که توی بازار هست معمولا یخ زدن. دستور روی جعبه‌اش رو بخونید و طبق همون یخش رو باز کنید. Follow the instructions on the box to defrost the sheets of puff pastry. خب این یه لایش رو برمی‌داریم، یکی از اینا رو به آروم میذاریم توی ظرف و بازش میکنیم. بعد که بازش کردیم با چنگال باید روش رو سوراخ کنیم. روشا برامون سوراخ میکنه. Once you get your puff pastry, open it like so and get your fork and poke holes through it so it doesn't puff up. فر رو باید بذاریم رو دمای 400 درجه فارنهایت یا 205 درجه سانتیگراد. بذارین قشنگ گرم بشه. اینو باید 16-17 دقیقه توی فر بذارین، ولی چون فرا با هم دیگه فرق میکنن حواستون باشه هر وقت که روش رنگ طلایی در اومد باید خاموشش کنین. از توی فر در میاریم، میذاریم سرد بشه و خمیر بعدی رو میذاریم داخلش. Put your oven on 400 Fahrenheit or 205 Celsius. And all ovens are different, so make sure you take it out once it's golden on top. Take it out of the oven and let it cool, then put in the next batch. خب خمیرامون آماده شدن. خمیرا رو باید از وسط ببریم، 2 قسمتش بکنیم، بعد خاممون رو درست بکنیم. So our pastry is ready and now we have to cut it from the middle and make our whipping cream. برای درست کردن خامه 35% لازم داریم، یکم شکر، وانیل و گلاب. Now we're gonna make our whipping cream. To make your whipping cream, you're gonna need 3 cups of 35% whipping cream, sugar, vanilla, and rose water. خب الان وقتشه که ناپلئونیمون رو کامل کنیم. این 6 تا از این لایه ها داریم، 5 تاشو برای خود شیرینی استفاده میکنیم، یه دونش هم پودر میکنیم میریزیم آخر سر روی شیرینی. We have 6 sheets and we're gonna use 5 of them for the Napoleon and we're gonna use 1 of them and we're gonna crumble it and sprinkle it on top. اینو آروم روش پهن بکنیم ولی مواظب باشیم که نشکنه. So now lay your whipping cream all around your first
layer and make sure it's equal. And try not to break it. خب خامه رو به کیک زدیم. الان وقتشه که روش رو با این تیک‌های خورد شده شیرینی یکم تزیین کنیم. So we put on our whipping cream and now we have to sprinkle it with the one layer we crumbled. روشم با خاک قند یکم تزیین میکنیم. So now we're gonna put icing sugar on top of it. خب ناپلئونیمون آماده است. روشا آماده امتحان کنه با همون. همونطور که دیدین درست کردن ناپلئونی خیلی آسونه. توی کمتر از 1 ساعت میتونید شیرینی رو درست کنید. همونقدر هم که درست کردنش آسونه خوردنش سخت. روشا فکر کنم بدون چاقو چنگال میخوره. من سعی میکنم که بدون چاقو چنگال بخورم ببینیم چی میشه. خیلی با ریش و سیبیل اینا جور در نمیاد. خب روشا چطور بود؟ عالی بود. خب امیدوارم که ناپلئونی درست کنید، از خوردنش لذت ببرین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا هفته بعد خداحافظ. Put your oven on 400 degrees Fahrenheit or 25 Celsius. 205. Oh. Put your oven on 400 Fahrenheit or 250 Celsius. 205. Put your oven on 400 Fahrenheit or 205 Celsius. خب با روشا فکر کنم بدون قاشق چنگال بدون کارد و چاقو ای بابا همشو نخونم. بذار اول بگیم بعد روشا اومده که به همون کمک کنه. میخوای سلام کنی؟ نه. سلام کن دیگه. من روشا هستم. Hi. فارسی سلام.